کمیسیون عالی اتستانی نزد پرزیدنت تاجیکستان در 2 سال اخیر به نزدیک 100 درخواست شوراهای دفاع رساله های علمی پاسخ رد داده از دادن درجه های علمی خودداری کرده است. روی خط این افرادی که رساله نامزدی و دکتری دفاع کرده ولی پاسخ رد گرفتند در وبسایت این نهاد نشر شده است. سیف الدین دولتزاده رئیس این کمیسیون گفت اکثر این کارها برای اجرا نشدن طلبات نوشتن کارهای علمی در تاجیکستان از جمله نداشتن ارزش علمی و تحقیقی رد و بازخوان شدند. با شماری از مؤلفان این رساله ها دادن درجه علمی کاملا رد شده، تعداد را هم برای بازنویسی و حمایت تکراری بازپس گردانیدند. سبحان اعظمزاد استاد دانشگاه خوجند یکی از داوطلبان است که رساله دکتریش برای دفاع تکراری بازخوان شده است. بازخواندی که من گفتگی بعد 6 ماه یعنی این حمایه به اصطلاح حمایه تکراری میگویم نامینه. من دعوت کردم دمون شورای مجلس شورای اکسپرتی مثلا ارزش کار تخصصمندی به اصطلاح پروفسیونالیسم این چیزا شگاه که شک و شبهه نگویا معما این که شما از گویا نمیدونم حیران میشید این چیز با یک عمری یا کمی بیش نمیدونم جدی پانتورکیزم مقاله ها نوشته اکو بیایو همه یک فصل باب رساله دکتری من آهنگ پانتورکیسی برارو من پانتورکیس برارو. شماره رساله های علمی که کمیسیون به مؤلفانشان درجه علمی داده است در 2 سال اخیر نزدیک به 180 عدد است. هرچند این شماره از تعداد کارهای علمی رد و بازخوان شده زیاد است ولی مسئله اثردزدی و کم ارزش بودن کارهای علمی سالهای اخیر در تاجیکستان از موضوعهای داغ است. پروفسور ابراهیم عثمانوف مشاور پیشین رئیس جمهور در مسئله های رابطه با جامعه با عامل‌های گوناگون این مشکل اشاره می‌کند. کوشش کردند که در کار و نودرکار شوراهای نوی دیسرتاسیونی تشکیل کنند در تاجیکستان. تعداد شوراهای دیسرتاسیونی تاجیکستان تقریباً به 100 نزدیک آمده است. البته این در همه ساحه‌های علم. من تصور کرده نمیتونم که برای جمهوری چون تاجیکستان که جمع اهالیش 10 میلیون نفر تشکیل میکنه تقریبا در حدود 10 میلیون نفر اهالی دارد و مردمی به ساحه علم و به ساحه تعلیم مشغول بوده اون شاید در حدود 15-20% این اهالی تشکیل میکرده باشند. این مقدار شورای دیسرتاسیونی چی ضروریت دارد؟ با جز کم کردن شماره شوراهای دفاع از نظر ابراهیم عثمانوف همچنین باید بعضی از شوراها متحد کرده و به مسئله فساد در نوشتن کارهای علمی توجه بیشتر ظاهر شود. با قول مسئولان کمیسیون عالی اتستانی سالهای اخیر هرچند حالتهای اثردوزی کاهش یافته است ولی در میان 50 کار علمی حتما در 4-5 رساله اثردوزی آشکار می شود. سالهای اخیر پایگاه تحقیقاتی مستقل دیسرنی در مسکو از 10 مورد اثردوزی دانشمندان تاجیک از جمله در میان مقامات کشور نیز خبر داد. در پی این پرزیدنت تاجیکستان امامعلی رحمان در یک ملاقات ویژه با کارمندان بخش علم و معارف از این موردها سخت انتقاد کرد و دستور پیشگیری از این کارها را داد. ولی اثردوزی و فساد در این ساحه از مشکلات رقمی اول باقی میماند. حالا در تاجیکستان بیشتر از 600 تن درجه علمی دارند که تقریبا 900 نفر آنها دکتر علم می باشند.